اساساً اهالی اینجا از تاجیکان عبارت 80,000 تاجیکان خلق سوخ به زبان تاجیکی سخن میرانند، ملاقات میکنند. در سوخ اساساً 26 تا مکتب به زبان تاجیکی اساساً درس گذاشته می شود. 20 تا باغچه به زبان تاجیکی، 2 تا لیسه به زبان تاجیکی گپ میزنند. در سوق شاعره هم هستند. مثال داستان نوی شاعر نادری بهبودی گفته که خب رسول بیک احمدزاد میرمخان فرهانی که 10 کتابشان برآمده دسترس خلق به زبان تاجیکی نوشته شده است و دیگرها. ما به اینها فخر میکنیم. در سو اساساً از حساب کشاورزی دهقانچگی غله مثلا کارتوشکای سوق به تمام ریسپوبلیکا ما مشهور تخمی کارتوشکا میتید. اساساً مهنتکش خلق ما.